الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الدرس الجديد والموضوع الجديد سوف أقدم أمامكم فروع القانون الدولي العام. كما ذكرت أن الروابط الدولية توسعت دائرتها على السطح العالمي، وقد دخلت حيز وتوسعت دائرتها من حيز الدول إلى الأفراد، حيث أنهم يقدمون خدمات للإنسان على الساحة العالمية، على العالم كله. فلذلك هم أيضا توسعوا في دائرة القوانين أو في تنظيم القوانين، كما أن الدول في داخل مجتمعاتها ترتب وتنظم قوانين مختلفة للحياة الاجتماعية في شتى النواحي. هكذا المجتمع الدولي الآن لتنظيم الروابط ألفت ودونت قوانين في مختلف النواحي، حيث ارتقت إلى أن المجتمع الدولي الآن تقوم بتقديم خدمات للإنسان في جميع النواحي التي يحتاجها الإنسان. لذلك ألفوا أو عقدوا معاهدات وألفوا قوانين ودونوا الأنظمة لتنظيم هذه الروابط، فهم يسمون هذه الروابط الفروع القانون الدولي. كما أن في الداخل يوجد فروع للقانون الداخلي، القانون العام، وكذلك تحته فروع، والقانون الخاص لها فروع، فالقانون الدولي العام أيضا لها فروع لكن على الساحة الدولية. قانون بين الدول عمومي بمرور زمان و در ظروف و حالات و شرایطی که امروز ما و شما در دنیا زندگی میکنیم به مرحله رسیده که در زندگی اجتماعی انسان قوانین مختلف را در ضمن معاهداتی که بین دولت‌ها امضا شده و خصوصا اعلامیه حقوق بشر وقتی که امضا شده برای بشر یا برای انسان خدمات را تقدیم میکنه. این خدمات چون دایرش بسیار کلان است، اینا برایشان فروع قوانین وضع کرده که هر قانون در فرع خود منظم فعالیت خود انجام میده، خدمات پیش میکنه، ارزیابی میکنه و با دولت ها محاسبه صورت میگیره که اگر امو حقوق را برای رعایای خود توفیر کرده نتانست و نتانه که او را برایشان برسانه، باز با اساس او امرایشان محاسبه میشه. دیگه این اجتماع بین الدول یا این دنیای بسیار وسیع و کلان برای یک تنظیم ضرورت داره. این تنظیمش در ضمن قوانین مختلف و او قوانین در نتیجه معاهدات بین المللی به میان آمده که ملت ها و دولت ها با هم ششتا معاهدات را امضا کرده، پیمان ها را امضا کرده، به میان آورده و در نتیجهش برای دولت ها وظایف را سپرده که همون خدماتی که در اوج قبول شده و پذیرفته شدگی است بر رعایای خود او را باید میسر بسازه. دیگه خود اجتماع هم بر یک قانون ضرورت داره که اونها باز بتانه که دیگر قوانین را تنظیم کنه. همین تنظیم اجتماع یا تنظیم سازمان ها یا تنظیم بین الدول، این تنظیم هم در زیر یک معاهده و یک قانون میشه که او را میگه قانون المنظمات الدولیه یا قانون التنظیم الدولی، که همین تنظیم بین الدول بین الملل چی گونه منظم بسازه، این روابط چی گونه منظم بسازه. این مثل قانون اساسی که در داخل کشور همه روابط زیر قانون اساسی تنظیم میشه، قانون تنظیم سازمان های بین المللی هم کل دنیا را منظم تر میسازه که روابط چگونه به همدیگر داشته باشه. این چی کار میکنه؟ قانون المنظمات الدولية، قانون سازمان های بین المللی يهتم بالمنظمات الدولية الحكومية. قابل اهتمام، موضوع قابل اهتمام و توجه اینا چیز؟ المنظمات الدولية الحكومية، سازمان های بین المللی رسمی یا حکومتی، این را تنظیم میکنه. التي تتمتع بإرادة مستقلة، که یک شخصیت مستقل داره، عن الدولة المكنونة لها. میشه که سازمان در یک دولت باشه ولی سازمان مستقل است، سازمان مستقل است، مربوط به
از ارگانهای دولت شمرده نمیشه، نه در چوکات دولت داخل است، بلکه یک سازمان است که در داخل یک دولت فعالیت میکنه، ولی ای از کیان و وجود دولت یک شخصیت مستقل شمرده میشه و از طرف جامعه بین المللی به رسمیت شناخته شده. این سازمان ها چی اقلیمی باشه چی بین المللی باشه. اقلیمی ایرا ما توضیح دادیم و انشاءالله بازم شما میتونین که ایرا توضیح زیادتر پیدا کنین که سازمان های اقلیمی عبارت از مو سازمان هایی است که در یک محیط معین، در یک اقلیم معین، مثلا در آسیای مرکزی، در آسیای شرق، دولت های اوپک، در اروپای مرکزی، اروپای جنوبی، در یک محیط معین نزدیک با هم دیگر زندگی میکنه، یا یک مشترکات با هم دیگر داره، مشترکاتی با هم دیگر داره، او را اقلیمی میگه که در یک ساحه، یعنی به سطح همگی دنیا نیست. و سازمان های بین المللی با او سازمان هاست که او به هم سطح همگی دنیا کار و فعالیت میکنه. حيث نشأ وارتبط بشكل أساسي وفعلي بنشأة المنظمات الدولية ابتداء من عصبة الأمم. این قانون که سازمان ها را تنظیم میکنه میگه عملا فعلا کار میکنه، بالفعل ای به شکل اساسی به میان آمده، ولی از روزی که سازمان جامعه ملل به میان آمده تا عصر ملل متحد و تا عصر امروزی ما شما این منظم کار میکنه، این فعالیت ها را به تنظیم میکنه، به پیش میبره. حيث نجد قواعد هذا القانون في المنظمات. این قوانینش در کجاست؟ قواعد و ضوابطش در کجاست؟ یعنی کدام کتاب یا کدام قانونی تدوین شده؟ نه، یوجد نجد قواعد هذا القانون في المنظمات الدولية، در سازمان های بین المللی، در اساسنامه ها و در معاهدات و المعاهدات العامه و در معاهدات عمومی که بین دولت ها امضا میشه، احکام قانون تنظیم بین الدول وجب پیدا میشه. و كذلك في القواعد الدولية العرفية، همچنان به اساس عرف که عرف بین الدول، یکی عرف داخلی یک کشور است، یکی عرف بین المللی است. عرف بین الدول اجتماع دولت ها، روابط دولت ها را چگونه تنظیم میکنه، چی رخ میتبرشن، با کدام طرف میبره، این یک عرف بین المللی است. والذي يهدف الى تحقيق المناخ الملائم لتوثيق العلاقات بین الدول، که هدفش همگی است که چگونه روابط را بین دولت ها منظمتر و محکمتر بسازه، که در نتیجه باز چی بمیان بیاید؟ لتوثيق العلاقات بین الدول والسلام العالمي، یک امن و امنیت و صلح بین المللی بمیان بیاید و رفاهیت الانسان، انسان رشد کنه، آرام باشه، مطمئن باشه، در سکونت و رفاهیت زندگی بکنه. مثل منظمه الامم المتحده للاغذیه، مثلا سازمان بین المللی، سازمان ملل متحد برای غذا، ما شما چی میگیم برشان؟ ورلد فود که میگه برشان، ورلد فود، سازمان بین المللی جهانی. و زراعه، سازمان بین المللی زراعتی. و منظمه الصحه العالمیه WHO، سازمان صحت عالمی. این سازمان هایی هستند که این در نتیجه خدمات در همه دنیا تقدیم میکنه و این یک بخش از تنظیم را در بر گرفته، ولی این بخش را که گرفته در زیر هدایت و راهنمایی سازمان ملل متحد یا معاهدات بین المللی و همچنان او عرف بین المللی که سر دنیا حاکم است، این تنظیم را به میان آورده. ایرا میگیم که مؤسسات متخصص یا که در یک بخش کار میکنه، ولی زیر چتر و زیر یک تنظیم کلانی که او ملل متحد زیر اونا کار میکنه. و من اهم هذه المنظمات منظمه الامم المتحده، و کلانترین تنظیمی که برای منظم ساختن روابط همگی دنیا کار میکنه سازمان ملل متحد است، التي يعتبرها البعض بمثابه القانون الدستوري للمجتمع الدولي، که بسیاری به این نظر هستند که ملل متحد یا سازمان ملل متحد مثل که تنظیم کننده کل دنیا است، مثل که در داخل دولت قانون اساسی همگی روابط را تنظیم میکنه و قوانینی که زیر در یک اجتماع به میان میاد باید زیر تسلط و تاثیر قانون اساسی باشه، از اونا سرچشمه بگیره. همچنان ملل متحد امون محوری را به میان آورده که همگی سازمان ها که در داخل در دنیا و در جهان و عالم کار میکنه باید زیر سرپرستی و تنظیمی که از طرف ملل متحد پیشنهاد شده یا
تنظیم شده طبق اونها عمل خود را پیش ببره و کار بکنه، مثل قانون اساسی وری. بينما يعارضها رأي آخر يرى أن قانون التنظيم الدولي هو القانون الدستوري للمجتمع الدولي. وديگر علماء قانون میگه که نه، قانون التنظیم الدولي قانون تنظیم یا منظم ساختن بین الملل روابط بین المللی و چیز هو القانون الدستوري للمجتمع الدولي. در حقیقت این دستور عالم است، دستور کل دنیا است، دستور کل دنیا است که برای دنیا یک دستور منظمی را آورده که کل دنیا طبق او فعالیت ها یا روابط خود را با دولت ها و با سازمان ها تنظیم بسازه. یعنی این در حقیقت دستور است. دستور دیگرا که زیر دستور می باشه، دیگر سازمان هایی که زیر دستور می باشه باید از احکام اونها مخالفتی نکنه. و اهم ما قامت به المنظمات الدولية هو سازمان های بین المللی چی کاری کرده؟ کلانترین کارایی را که کرده هو ترسیخ و مبدأ حق الشعوب فی تقریر مسیرها. یعنی ای را به مردم رسانده، مردم را سرشان فهمانده، ای را ترسیح محکم کرده، ثابت کرده که مبدأ حق الشعوب فی تقریر مسیرها، که همگی ملت ها حق داره که سرنوشت خود را خودشان تعیین کنه، مسیر خود را خودشان تعیین کنه. هر ملت حق داره که سرنوشتش به دست خودشان باشه. الذي بدأ بتوصية من الأمم المتحدة، که اصلا سازمان ملل متحد ای اصل را، ای قاعده را توصیه کرده به کلگی سازمان ها، که همگی سازمان هایی که در دنیا به خاطر احیای حقوق انسانی، حقوق بشر یا روابط انسانی فعالیت و کار میکنه، باید در اصل مقررات و اصولش ای اصل در نظر گرفته شود که هر ملت حق داره که مسیر خود را خودش تعیین کنه. یعنی در نتیجهش دولت های دیکتاتور و مستبد، دولت های استعمارگر ای باید نباشه، کسی دیگر را مستعمره نکنه، به زور بالاشان حکومت قبول نکنه، بلکه ملت ها سرنوشت خودشان خودش تعیین کنه. یعنی یک اصل در این سازمان بین الدول ای به رسمیت شناخته شدگی است. و زمان التطبیق المبدأ وعملت المنظمات الدولية على متابعة و زمان تطبیق المبدأ. سازمان های بین المللی به می خاطر کار میکنه، ای را متابعت میکنه و تضمین میکنه که المبدأ که ای اصل باید چی شو، باید تطبیق شو. حتی نالت الدول التي كانت تحت الاستعمار على استقلالها. زیر اینمی اصل که همگی سازمان ها به خاطر به دست آوردنش کار میکنه، بسیاری دولت ها میگه آزادی خود را به دست آورده که زیر استعمار بودن. و من ثم انضمت للمنظمات الدولية. بعد وقتی که آزادی خود را به دست بیاره، با اراده خود بر سازمان های بین المللی یک جا میشه. یک دولتی دیگه در سازمان انضمام پیدا میکنه، جمع میشه، که قوتشان زیادتر میشه. چرا که از استعمار برآمد، دولت مستقل شد، آلی با اراده خود میتونه که در هر سازمان بین المللی عضویت کاملی داشته باشه. یک قانون فرع شد. فرع دومی قانون بین الدول القانون الدولي لحقوق الإنسان. قانون الدولي لحقوق الإنسان، قانون بين الدول عمومی بخاطر احیای حقوق انسان، یا ای که حقوق انسانی را مراعات میکنه. یطبق وقت السلم وقت الحرب. این قانون حقوق انسان در حالات جنگ و در حالات صلح، در دو حالت قابل تطبیق است. یعنی این قانون، این فرع از فروع قانون، مواد را در بر داره، موضوعات را تنظیم میکنه که هم برای حقوق احیای حقوق انسان، حمایه حقوق انسان در حالت صلح و آرامی کار است، و هم در حالت جنگ و حرب برش ضرورت است. دیگه این قانون هم در حالت صلح باید تطبیق شود، یعنی در حالت صلح کمی تفصیل میایم. ميثاق الأمم المتحدة هو أول وثيقة تشير بصراحة ووضوح كاملين إلى مسؤولية المجتمع الدولي ككل على حماية حقوق الإنسان. ما و شما از حقوق انسان در شریعت اسلامی صحبت میکنیم، گپ میزنیم که قرآن عظیم الشان، احادیث پیامبر صلی الله علیه وسلم، همچنان همه مصادر شریعت اسلامی بر انسان حقوق انسان میته. و انسان چی مسلمان باشه چی غیر مسلمان باشه، حقوق انسانیتش بجای میکنه، سری او تجاوز نمیکنه و همگی
انسانها را به این مکلف کرده که احترام حقوق دیگران را بکنه و او حقوقی که در وثائق بین المللی تنظیم شده پیش از او در وثائق شریعت اسلامی یا در مصادر و نصوص شریعت اسلامی تنظیم شدگی هست، حقوق برشان داده شد. ولی اینا میگه که وقتی که سازمان ملل متحد به میان آمد و حقوق انسان را من حیث یک پدیده و یک ارزش به دنیا معرفی کرد و او را به رسمیت شناخت، همگی را به این مکلف کرده که از او حمایه بکنه. این حقوق در حالت صلح، یعنی انسان باید از گرسنگی نمیره، انسان باید یک جای بود و باش داشته باشه، انسان باید از رای و نظر خود تعبیر کرده بتانه، انسان باید سفر کرده بتانه، انسان باید فامیل و خانواده داشته باشه، انسان باید امی غریزه سیاسی خود تطبیق و عملی کرده بتانه، بخش از یک اجتماع باشه. این حقوق را که تنظیم میکنه در حالت صلح است. همچنان در حالت جنگ انسان کدام حقوق داره؟ در حالت جنگ با کی جنگ شوه، کی کشته شوه، کی نشوه، با جنگنده ها چی تعامل شوه، با اسیر چی معامله شوه، بعد از جنگ چی احکام است. ایرا کلگی در قانون دول لحقوق الانسان ایرا جای بجای کرده. ميثاق الأمم المتحدة هو أول وثيقة تشير بصراحة ووضوح كاملين إلى مسؤولية المجتمع الدولي ككل. اعلان عالمی حقوق بشر که در چوکات سازمان ملل متحد به میان آمده، میگه اولین وثیقه یا سند است که کلگی مجتمع را به مکلف کرده که حمایت حقوق انسانی را بکنه، حيث قامت باصدار ما يسمى بالشرعيه الدوليه. الشرعيه الدوليه يعني والمكنونه من شرعيه دوليه، یعنی یک مشروعیت بین المللی که برای حقوق انسان داده شده و همگی دنیا شرعیت و قانونیت او را شناخته که حقوق شرعی و قانونی انسان ای هستند. که این شرعیت دولی در کدام اسناد به میان آمده؟ یک، الاعلان العالمی لحقوق الانسان، وثیقه بین المللی حقوق بشر یا اعلان عالمی لحقوق بشر، یا اینا که میگه برشان World Human Rights Declaration، Human Rights Declaration، الإعلان العالمي لحقوق الإنسان، العهد الدولي للحقوق السياسية والمدنية، مو قرارداد بين المللي بري حقوق سياسي ومدني كيام بري إنسان، حرية التعبير، آزادي بيان، حرية الحركة، حرية تأسيس الأحزاب السياسية، وتكون غير مكلفة ويجب تنفيذها فورا ودفعة واحدة. ای اردو اعلان را وقتی که صادر شده ایرا باید نافذ بسازه و سرشان عمل شود که در یکیش حقوق انسان و در دیگیش حقوق سیاسی انسان و حقوق مدنی انسان تنظیم شده. اردویش در نتیجه معاهدات بین المللی که در طرف همگی دولت‌های مستقل و اعضای سازمان ملل متحد به رسمیت شناخته شده و قابل تنفیذ معرفی شده برای اونها. ثالثا والعهد الدولي للحقوق الاجتماعية والاقتصادية والثقافية، یک قرارداد بین المللی دیگری که دو حقوق اجتماعی انسان، حقوق اقتصادی و حقوق فرهنگی جای بجای شده. مثال در 1966 این معاهده با امضا شده و این حقوق از طرف مجتمع بین المللی به رسمیت شناخته شده، مثل حق العمل، کار کردن، هر انسان حق داره که یک عمل انجام بده، و تعلیم، هر انسان حق داره که تعلیم بکنه، و همچنان و صحه، هر انسان حق داره که مراعات صحی خود را، ظروف صحی خود را مراعات کنه و از صحت خود را حمایه کرده بتانه و وسایل صحت برایشان آماده کرده. اتفاقیت القضاء على اشکال التمیز ضد المرأة دیگه در 1979 این قرارداد یا معاهده بین المللی امضا شده که به ضد زن هیچ گونه تمیز، امتیاز یا سلوک امتیازی یا خشونت صورت نگیره. هدف اونها هر چیزی که هست ولی ایجا به شکلی که از زن دفاع کردن است، از زن دفاع کردن است. با ای که ما شما میفهمیم که دفاع کردن از زن است، یا در این وقتی که به تفاصیلش میریم که تفصیل این قانون چی جزئیاتی داره، چی مسائل را در بر میگیره، باز میبینیم که کدامش انسانی هست یا نیست. ولی انسانی بودن به تعبیر اجتماعی بین المللی
طبعا که با افکار و نظریات اونا مطابقتی داشته باشه. ما انسانی بودن قوانین و قوانین را میگیم که بشریت ملائمت زیاد داشته باشه، تطابق و توافق بشریت نصوص شریعت داشته باشه. و اونا انسانی بودن او را میگه که چیزی که خود انسان میخواهد. به می اساس است که در شریعت اسلامی همه احکام را همگی به دو کاتگوری تقسیم شده. یکیش احکامی است که انسان به خوبی و بدی او را درک کرده نمیتونه. خداوند جل جلاله خودش او را تضمین کرده، به تفصیل بیان کرده. انسان هر چقدر که عاقل و دانا و دانسته باشه درک کرده نمیتونه. ولی یک نوع دیگه احکامی است که انسان خودش درک کرده میتونه. ولی با اساس تئوری و نظریه غرب اونا میگه که انسان همگی مصالح خود را درک کرده میتونه. چیزی که اونا حقوق انسان میگه برشان، شاید ما برشان حقوق انسانی نگوییم بلکه تجاوز به حقوق انسان بگوییم برشان. ولی چیزی که ما حقوق انسان میگیم اونا برشان حقوق انسانی. در موقف ما و در موقف اونا به خاطر تنظیم کردن حقوق انسان فرق هست، ولی اونا هم در اجمال حقوق انسان تنظیم میکنن، حقوق زن و حقوق همچنان اتفاقیت و مناهضت تعذیب، منع کردن تعذیب که هیچ کس حق نداره که دیگران را تعذیب کنه. تعذیب چی وسایل تعذیبی که است؟ بس در 1984 این معاهده امضا شده که هیچ گونه تعذیب انسان جایز نیست. یکی خو مجازات است. مجازات طبعا فرق داره. تعذیب او جزاهایی هستند، او مشقاتی هستند، او تکالیفی هستند که برای انسان ماورای قانون داده میشه. مثل که متاسفانه امروز ما و شما میبینیم در دولت‌های مسلمانه اسلامی مسلمانه که مسلمانه زندگی میکنه، امی تعذیب هنوز باقی مانده. انسان را در محابس تعذیب میکنه، انسان را به اساس سیاست خود، به اساس موقف عقیدوی خود، انسان به موقف به اساس خواست آزادی و حریت تعذیب میشه. تعذیب میشه خصوصا در زندان‌های امی بنام مسلمانان دولت‌هایی که هستند انسان را تعذیب میده. و تعذیب طبعا شما میفهمین که قاعده در مجازات است که هر دولتی که مجازات را در قانون خود داخل میکنه باید او مجازات مشروعیت داشته باشه. مشروعیت به معنای چیزی که او قبول شدگی باشه در قانون، پیش از اینکه کسی مرتکب او عمل شوه و مستحق او مجازات بگرده باید برای اشخاص خود بگوید که هر کسی که اینی عمل را مرتکب شد این مجازاتش است. این مجازات هم اعلان شدگی است، مردم او را میشناسه. و عمل جرمیم اعلان شدگی است، او را میشناسه. که این قضیه را میگه شرعیت الجرائم و العقوبات، که جزا و جرم و جزا اردویش باید مشروعیت داشته باشه. یعنی پیش از پیش او اعلان شده، مردم به او قانع شده که هر کسی که مرتکب عمل میشه این مجازات داره. ولی مجازات هایی که پیش از تطبیق، پیش از فیصله محکمه با کسی داده میشه او را تعذیب میگه. تعذیب است. او تعذیب، هر گونه تعذیب باید از بین برده شود. یک به خاطر احیای حقوق انسان، یک دیگه اتفاق و معاهده در 1984 از طرف جامعه بین‌المللی امضا شده و مردم او را، دولت‌ها او را قبول کرده. وقد نص على أهمية احترام حقوق الإنسان في ميثاق الأمم المتحدة في المادة الأولى. در قانون اساسنامه سازمان ملل متحد در ماده اولش حقوق احترام تذکر داده شده، به او احترام قائل شده و به او را یک پدیده محترم، یک ارزش محترم معرفی کرده. این چه قسم گفته؟ تعزیز و احترام حقوق الانسان والحريات الأساسية للناس جميعا والتشجيع على ذلك إطلاقا بلا تمييز سبب الجنس أو اللغة أو الدين ولا تفريق بين النساء والرجال. حقوق إنساني باید تعزیز شوه، احترام شوه، آزادی های اساسی انسان کفالت و تضمین شوه و مردم به او تشویق و ترغیب شوه و این مطلق است بدون هر گونه امتیاز با اساس جنس یا با اساس زبان یا با اساس دین و یا با اساس مرد بودن و زن بودن باید نباشه. این در اولین ماده سازمان ملل متحد این را جای کرده که هم فرق را بین مرد و زن از بین برده و هم اختلافات زبان و قوم و دین و نسل و جنس و منطقه و
چی را از بین برده. كذلك منح الجمعية العامة للأمم المتحدة دور في إعداد دراسات وتوصيات حول حقوق الإنسان في العالم في المادة 13. همچنان میگه الجمعية العامة للأمم المتحدة، مجمع عمومی سازمان ملل متحد، برای همگی سازمان ها و دولت ها توصیاتی را تنظیم کرده، وصایا کرده برشان که از حقوق انسان دفاع شود و عام شود، مردم برایشان فهمانده شود، مراعات شود و به همگی سطوح او در نظر گرفته شود. فرض على الدول احترام تلك التعهدات وعدم مخالفاتها. ماده 56 در ماده 56 که خود بالای دولت ها و همچنان سازمان ها لازم کرده که تعهدات را عملی کنه و کسی از او مخالفت نکنه. این بوده در مورد فرع قانون بین الدول به خاطر حفاظت و حمایه حقوق انسانی، چی در حالت جنگ و چی در حالت صلح. که ما شما این از حالت صلح صحبت کردیم که در کلگی حقوق انسان که برش ضرورت داره در حالت صلح هست، نه در حالت جنگ. ثالثا القانون الدولي الإنساني. سوم فرع قانون بين الدولي عمومي القانون الدولي الإنساني، قانون بين الدولي إنساني، إنساني بودن قوانين إنساني يطبق وقت المنازعات المسلحة. کی در وقت جنگ های مسلح این قانون قابل تطبیق است، سواء كانت دولية او داخلية. کی جنگ ها چی جنگ داخلی باشه یعنی در داخلی کشور و چی جنگ بین دولت ها باشه که دو دولت با هم دیگر جنگ میکنه. در اینجا هم در این جنگ ها هم باید حقوق انسان در نظر گرفته شود و در حالت جنگ باید از قواعدی که برای جنگ از طرف اجتماع بین المللی به رسمیت شناخته شده از او قواعد مخالفت نشود. جنگ هم اگر میشه زیر ضوابط قوانین و قواعد است. جنگی نیست که در او جنگ هر گونه اسلحه استعمال شود، هر گونه تخریب و تدمیر به میان بیاید، هر کسی کشته شود، برای هر کسی آسیب و ضرر رسانده شود. جنگ قواعد و اخلاقیات و احکام خاصی دارد. این همچنان ما شما در شریعت اسلامی هم مشاهده میکنیم که نقاتل من قاتلنا، کسی را میکشیم که ما را میکشد. در قرآن کریم نصوص آمده و در احادیث نبوی و در وصایای پیامبر صلی الله علیه و سلم و خلفای راشدین وقتی که جیوش روان میکرد لا تقتلوا امرأة ولا ولیدا ولا تغلوا ولا تقطعوا شجرا ولا تقتلوا حیوانا ولا وصایای زیادی آمده که شما این کارا نمیکنین، این کارا نمیکنین. چرا که برای انسان ضرر است، انسان او جنگنده نیست، چرا به او جنگ شود. حتی در شریعت اسلامی آمده که لا دعوت لا قتال قبل الدعاء، تا وقتی که به مردم دعوت نداده جنگ کردنش درست نیست. اول برشان دعوت میتی که اگر دعوت قبول کرد ضرورت به جنگ نیست، اگر قبول نکرد باز برشان احکام تواضح میسازی که مال جزیه میگیریم از پیشتن، شما در امن و امان زندگی میکنین زیر تسلط مسلمانان. اگر او کارم نکرد باز بعد از برشان میگی که ما خو انسان ها را از بندگی انسان ها میکشیم و بندگی الله متعال داخل میکنیم. اگر شما ای را قبول ندارین باز برای جنگ آماده شوین. جنگ اعلان داره، جنگ مقدمات داره و جنگ بدون مقدمات ممکن نیست.